تبیین جهان قسمت 29. چهارمین قاعده تکامل، تطبیق یا وحدت، قاعده اساسی تکامل. بخش چهارم. 1. تطبیق در قلمرو اجتماعی. کاربرد قاعده تطبیق در حل تضادهای اجتماعی. دوگماتیسم. 2. تطبیق در قلمرو سیستم‌های فکری و عقیدتی. تطبیق در قلمرو اجتماعی. ببینید تطبیق و تطابق یا این وحدت و هماهنگی در جامعه چه مضامینی داره؟ گفتیم اینها قواعد عامند، پس در جامعه هم مصداق خاص خودشون داره. اینجا هم همینطور. هر نظام، هر مؤسسه، هر ارگان، هر رژیم، هر حکومت اجتماعی و هر جامعه‌ای تا اونجا پایداره، تا اونجا بقا داره که با ناموس هستی، با فطرت تکامل منطبق تره. جامعه از انسان ساخته شده. انسان هم که گفتیم انسان اجتماعی در دو زمین ناگزیر از تطبیق، در دو زمین ناگزیر اساساً از حل تضاد. یکی در رابطش با طبیعت به مدد علم و فن و تکنیک بایستی به وحدت برسه، با طبیعت یگانه بشه، و در همین رابطه با خود جامعه تضادها، اختلافات و این دو خط موازی هم بایستی به سمت وحدت حرکت بکنند. هر نظام اجتماعی که از این تطابق از حد اقلش و از درجات لازمش در هر مرحله از زمان برخوردار نباشه محکوم به شکست و نابودی. به همین دلیل سراسر تاریخ آکنده است از زوال نظامات غیر تکاملی، چرا که تکامل با هیچ انحراف و انحطاطی سرسازش نداره. جامعه فاسد و ظالم، جامعه غیر منطبق با نظامات و سنن تکاملی هستی هیچ پایداری نخواهد داشت. هیچ عنصر ارتجاعی در ساخت اجتماعی سرانجام قابل تحمل نخواهد بود. حرکت به سمت وحدت، آزادی و یگانگی همه اینها را از سر راه جارو خواهد کرد. پس وای بر تفرقه اندازان و فتنه انگیزان. وای به حال اونهایی که با ستمگری و ارتجاع جامعه رو شقه می کنند. یک زمانی داروینیست‌های اجتماعی چون انتخاب طبیعی رو ساده سازانه حمل می کردن به جامعه، به قلمرو اجتماعی تأمین می دادن، جامعه را مثل جنگل تا توجیه بکنن غارتگری رو، چپاولگری رو، کشتارهای سبعانه خودشون رو. (24 نوامبر 1859 میلادی، 3 آذر 1238 خورشیدی، چارلز داروین مشهورترین کتاب خود را منتشر کرد. کتاب درباره اصل انواع از راه انتخاب طبیعی. نظریه تکامل داروین نشان می‌دهد که تمامی موجودات زنده یک سرآغاز دارند و طی زمان تغییر و تکامل یافته و به گونه‌های جدیدی تبدیل شدند. پلکانی که انسان در بالاترین پله آن قرار دارد. این نظریه همچنین پایه‌ای ترین سازوکار تکامل موجودات زنده را در یک اصطلاح بازگو می کند.
انتخاب طبیعی. قانون انتخاب طبیعی توضیح می دهد که در هر محیطی گونه ها برای بقای خود به تنازع و رقابت با یکدیگر برمیخیزند، اما آنهایی می توانند بر دیگران پیشی گرفته بقای خود را تضمین کنند که با محیط پیرامون خود هرچه بیشتر سازگار و منطبق گردند. چارلز داروین. نظریه انتخاب طبیعی بر پایه این عقیده نهاده شده است که هر نوع و هر گونه جدیدی با داشتن مزایایی بر گونه‌هایی که با آنها در رقابت است ایجاد شده و محفوظ می‌ماند. سپس گونه‌های نامطلوب‌تر تقریباً به طور اجتناب ناپذیری دستخوش از میان رفتن خواهند شد. دستاورد داروین انقلابی در دنیای تکامل بیولوژیک بود و دنیای دانش بشر را گامی بسیار کیفی به جلو پرتاب کرد. اما در این میان استعمارگران و استثمارگران از نظریه انتخاب طبیعی داروین برای توجیه چپاول، جنایت و دستاندازی به سرزمین‌های دیگر سود جستند. آنها این گونه وانمود می‌کردند که چون در دنیای بیولوژیک طبیعت بهترین گونه‌ها را حفظ کرده، گونه‌های ضعیف‌تر را از میان می‌برد و با این نابودی بقای گونه‌های بالاتر تضمین می‌گردد، در پهنه اجتماعی هم مردم ضعیف‌تر باید قربانی بقا و ثروت‌اندوزی قوی‌ترها گردند. توجیهی که بر آن نام قانون قوی‌تران نهاده بودند. برای نمونه فریدریش فون برنهاردی، یک ژنرال ارتش آلمان، در سال 1911 میلادی 1290 خورشیدی می‌نویسد: قانون قوی‌تران همه جا اعتبار دارد. در جنگ آن ملتی پیروز می شود که می تواند بزرگترین نیروی جسمانی، روانی، اخلاقی، مادی و سیاسی را به میدان بیاورد. بنابراین بهتر از همه قادر به دفاع از خویش است. جنگ چنین ملتی را به امکانات گسترده توسعه و تأثیر گسترده همراه می سازد. این گونه ملت‌های نیرومند، سالم و گسترش یابنده تعدادشان افزایش می یابد. قاعده به دست آوردن سرزمین‌های تازه به قیمت از دست دادن زندگانی صاحبان آن سرزمین‌ها به دست می آید. بدین ترتیب قانون قوی‌تران ضروری می شود. از طرف دیگر در دوران رشد سرمایه‌داری، استثمارگران برای اینکه بتوانند هرچه بیشتر کارگران و مردم فقیر را چپاول کنند، از نظریه انتخاب طبیعی داروین برای توجیه استثمار طبقات زحمتکش استفاده می‌کردند. برای نمونه جان راکفلر، سرمایه‌دار بزرگ آمریکایی سده 19 و 20 میلادی، این توجیه را با زبان استعاره این گونه توضیح می‌دهد: رشد یک تجارت بزرگ صرفاً برای بقای اسلحه است. گل سرخ آمریکایی را که در بیننده آن تراوت را ایجاد می کند، تنها با فدا کردن غنچه‌های تازه‌ای که در اطرافش می رویند می توان خوشبو و زیبا ساخت. این یک تمایل شیطانی نیست، بلکه صرفاً کار قانون طبیعت و خداوند است. فیلسوف انگلیسی سده 19 میلادی هربرت اسپنسر نیز این گونه نابودی طبقه محروم را لازمه بقای طبقات چپاولگر توجیه کرد. فقرا نامناسب هستند. تمامی کوشش طبیعت خلاص شدن از دست آنها و باز کردن جا برای افراد بهتر است. فقرا تا آن اندازه که غیر کامل هستند میمیرند و اینکه از میان میروند بهترین کار است. آخه در جنگل اون کسی که قوی تره دستش بیشتره، اون که درنده تره
اون که دندونهای تیزتری داره دستش بیشتره. قانون جنگل، تنازع بقا. ولی اینو نمیشه همینطوری برد تو جامعه انسانی. تنازع انسانی آکنده و آمیخته است با ویژگی ها و کیفیات اخص انسانی. یعنی قانونمندی تنازع در اینجا در انسان کیفاً متفاوت با حیوانات. دنیا دنیای انسانی است، نه جنگل. بنابراین تطابق اجتماعی ابعاد جدید و کیفیات جدید به خودش میگیره. پس نبایستی تأمین ساده سازانه‌ای بدهیم. تنازع بقا در انسان مخاصمه است مستمر، طولانی، پایدار، علیه تمام عوامل ضد تکامل، علیه تمام عوامل درنده و سبعانه و حیوانی که میخواند انسان را اسیر خودشون بکنند. راه رو بر کمال و رشد فردی و اجتماعیش ببندند. میگیم نه، به تاریخ نظر بکنیم تا ببینیم چطور جانشین سازی صورت میگیره، چطور نظامات غیر منطبق، اونهایی که تطابق ندارند با سنن تکاملی، یکی بعد از دیگری از دور خارج میشن. اوائل که امت واحد بود، جامعه اولیه، جامعه اشتراکی اولیه بود، وحدت کامل، ولی نه از اون نوع وحدت‌های پایدار، وحدتی ما قبل آگاهی، سوری، سطحی. چرا؟ برای که مبتنی نبود بر حل تضاد بین انسان و طبیعت. چرا که هنوز اضافه تولید نبود، موضوعی برای دعوا نبود. ولی همین که مقداری ابزار تولید رشد کرد، تولید کردن بیش از قوت لایموت میسر شد، دیو استثمار سربلند کرد. بردهداری، نابترین نوع بهره کشی. نسبت به قبل در مجموع بیشتر تولید میشد، ولی نه تنها با خواستها و ایدئالها و ذات و فطرت بشری و ناموس تکامل نمیخوند، بلکه مدتی بعد خود همین مناسباتی که بین انسانها در رابطهشون با طبیعت ایجاد شده بود زنجیری شد به پای اضافه تولید کردن، زنجیری شد، قید و بندی شد که انسان دیگه نمیتونست در این کادر و در این چارچوب با طبیعت بهتر بجنگه. بنابراین زوال نظام شروع شد. کار نداریم که چطوری، کما اینکه کار نداریم در این دوران انبیا چیکار کردند. به هر حال نظام بعدی، نوع کلاسیکش رو البته میگم، که فئودالیته بود، که امتیازاتی داده بود به برده، که رعیتش کرده بود، یک قدری انطباق انسان با طبیعت بیشتر و به خودش هم امتیازاتی رسیده بود. این هم به سرعت دست و پاگیر شد. این هم با نیازهای تطابق یابنده رو به رشد آدمی سازگار نبود. بعد نوبت به طور کلاسیک باز هم نوبت به سرمایه‌داری و بورژوازی رسید. تا وقتی با فئودالیته در جنگ بود انقلابی بود. چه شعارهای زیبایی داشت: حقوق بشر، آزادی. ولی مسلم بود که نهایتاً از آزادی و حقوق بشر چی رو در نظر داره؟ من جمله آزادی استثمار. اعلامیه حقوق بشر نسبت به قبل خیلی پیش رفته، ولی هنوز هم بسیار چیزها رو دست نازده به جا میگذاره. طبیعی است که همه شعارها در کادر سرمایه‌داری معنی میدن و در این کادر فهم میشن. بعد سرمایه‌داری رشد کرد، نظام پیچیده‌تر، تکنیک جدیدتر، انسان رو در رابطه با طبیعت یک گام دیگر آزاد کرد. تولید کلام، چقدر رنج می‌بردیم از کمبود، ولی باز هم
در تضاد خود اجتماع، در مناسبات انسانی باز هم دست و پاگیر. طلیعه صبح جدید، بامداد واقعی بشریت، صبح اونقدر روشن و درخشان که آینده عاری از هر ستم و طبقات رو وعده میده. راستی هم اگر اینطور نبود، انسان ستم زده، قربانی و اسیر حرص و آز سودپرست‌ها چطور میتونست با جامعه، با طبیعت و با خودش تطبیق کنه، بیشتر وحدت بکنه؟ چطور میتونست یگانگی و تطابق بیشتری به دست بیاره؟ پس شکی نیست که رو به تطبیق هرچه بیشتر و گسترده تر، چه در رابطه انسان با طبیعت و چه در رابطه انسان با سایر انسانها و چه در رابطه انسان خودش با خودش، آینده شکوهمندی در پیشه. حل تضادها، چه تضادهای با طبیعت و چه تضادها و اختلافات طبقاتی جامعه و چه عقده‌ها و کینه‌ها و حسدها و خصلت‌های نابجای فردی. حالا می‌بینیم با این دیدگاه وقتی از عدل و قسط صحبت می‌کنیم دیگه کار ذهنی نکردیم، دیگه واژه بازی نمی‌کنیم، دیگه کلمات رو مفت و مسلم به کار نمیبریم. حالا ظالم معنای خاص خودش رو داره، ستم و ستمگری معنای عینی خودش رو داره، زیرا ضد تکاملی است، زیرا مانع انطباق و وحدت و یگانگی است. دیکتاتوری، انحصار طلبی، خفقان هیچ گونه تطابقی با ناموس و آفرینش، با سرنوشت انسان ندارند و محکوم به نابودی‌اند. حرکت به سمت بروز هرچه بیشتر اصالت والای انسانه. هر گونه به بند کشیدن انسان، هر گونه تحقیر انسان تحت اختلافات طبقاتی، تحت اختلافات جنسی زن و مرد، تحت اختلافات نژادی، افسانه‌های مبتذل برتری نژادی و تحت استثمار، همه و همه چون پوشال باید فرو بریزند، چون ضد تکاملی هستند، چون ضد انطباقی هستند، چون مانع گسترش روزافزون سلطه آدمی بر جهانند، پس باطلند، پس محکومند، پس در مقابلشون نبایستی تزلزل نشون داد، پس بایستی در مقابلشون سفت و سخت ایستاد. به این معنا خدا با ماست. نظام‌ها و حکومت‌های کهنه و ارتجاعی باید بروند. اون چه که با ناموس جهان یگانه تره اون باید باقی بمونه. وقتی شما عکس میندازین از توی 10 تا تصویری که ازتون کشیدن کدوم رو انتخاب میکنین؟ اون که شبیه تره، یگانه تره، اون که تطابق بیشتر داره. کمیت مهم نیست که عکس خیلی بزرگ باشه، این مهمه که شبیه تره، کیفیتش با کیفیت شما نزدیک تره. پس بگذارید طغیانگرها به جای اصحاب تطابق و کمال هر توطئه‌ای میخوان بکنند، در حقیقت اونها گور خودشون رو میکنند. محکومند، در تاریخ بی امتدادند، زایندگی، بالندگی از آن نیروهای حق طلب. و چرا که نباشه؟ مگر اینها صالحتر و اصلحتر نیستند؟ مگر لایقتر نیستند؟ مگر در روند تکامل خواستنی تر نیستند؟ خب ببینیم این مسئله تطبیق، کاربرد این قاعده تطبیق
چه کمک‌هایی به ما در حل مسائل و تضادهای اجتماعی خواهد کرد؟ تطبیق در قلمرو اجتماعی. کاربرد قاعده تطبیق در حل تضادهای اجتماعی. گفته بودیم در صحبت‌های قبلی اگر یادتون باشه که همزمان با پیچیده‌تر شدن روابط و تضادها، شیوه‌های حل و برخورد ما با مسائل هم بایستی پیچیده‌تر بشه. یعنی در واقع راه‌حل‌های ما بایستی با سطح پیچیدگی اون مسئله یا اون تضاد تطبیق پیدا بکنند. مثال بزنم. مثلا در برخوردهای مشخص سیاسی و استراتژیک، این تطابق بایستی با درک قانونمندی‌ها، تضادهای مسائل، ابعادشون تو جامعه، مثلا با کشش عوامل عینی و ذهنی، حد کشششون، مثلا صحبت یک انقلابه، خب عوامل عینیش، عوامل ذهنیش، یعنی آگاهی توده مردم، شدت تضادها اقتصادی، باید دید به چه میزان حاصل شده. از این تو راه حل مناسب و مطابق ارائه داد. میخوایم خط مشی سیاسی برسیم، میخوایم اصلا شعار بدیم. چه شعار؟ چه برنامه؟ هرچی حرف خوب هست میشه برنامه. هرچی کاری مثلا خشن‌تر هست میشه خط مشی؟ نه. میتونیم مثال بزنیم. اگر ما بیایم قضایا و مسائل اجتماعی رو مثلا صرفاً اکونومیک، اقتصادی ببینیم، فکر کنیم که همه تحولات اجتماعی معلول بلافصل، قاعده بلافصل چیزای اقتصادی هستند، همین بلا غیر. کما اینکه به عکس، اگر به عوامل اقتصادی، به عوامل بنیادی و مبنایی توجه نکنیم، فقط چیزهای آرمانی و ایده‌ای رو ببینیم، آیا قادر خواهیم بود که خط مشی درست و منطبقی پیشنهاد بکنیم، برنامه درستی عرضه بکنیم؟ بعد اقتصادی درسته به جای خود، بعد آرمانی این هم به جای خود. ما باید همه اینها رو ببینیم. راه حل‌های صحیح از مطابقت تحلیل با واقعیت بیرون میاد. به همین دلیل بایستی دقیقاً توجه کرد که پیاده کردن یک تز یا یک آرمان اجتماعی در هر کشور و در هر جامعه خاص بایستی با خاصیات و ویژگی‌های این جامعه تطبیق داده بشه. یعنی در هر جا روش‌های مناسب خودش رو طلب می‌کنه. در هر شرایط تاریخی هم بایستی توجه داشت به مجموعه اون شرایط و با اون منطبقش کرد. طرح شعارهای نادرست، غیر منطبق با زمان، خواه جلوتر باشه، خواه عقب‌تر، چپ روانه یا راست روان است. همه برخوردهای ما بایستی مطابق با، منطبق با، متطابق با واقعیاتی باشه که درش محصور هستیم. رابطمون با نیروها، گروهها، جمعیتها و احزاب مختلف باید منطبق باشه بر درجه عینی وحدت یا تضادی که با ما دارند. در یک چیزای وحدت ممکن داشته باشه، در یک چیزای اختلاف. اگر مطلقاً اختلاف دارن پس دشمن، اگر مطلقاً وحدت داریم پس تو یک تشکیلاتیم، تو یک سازمان.
اون چه مهمه برخوردها و راحل‌ها باید منطبق با واقعیت باشد، با اون تطابق بکنه. میگیم تضاد اصلی. اگر در تشخیص تضاد اصلی اشتباه بکنیم همه حساب‌ها با هم میریزه. تطبیق در قلمرو اجتماعی، دوگماتیسم. پس حالا که صحبت از تطبیق و انطباق شد، بگذاریم در همینجا از دوگماتیسم یا قشرگری هم صحبت بکنیم. به معنای مورد نظر ما چون معنی فلسفی دیگری هم داره دوگماتیسم که فعلا به اشکال نداره، یعنی قشریت، جزمیت، برخورد خشک‌اندیشانه همراه با انجماد. فرض کنیم میخوایم اصولی رو پیاده بکنیم. بسیار. آیا این پیاده کردن مستلزم تطبیق اونها با شرایط خاص هست یا نه؟ وفاداری به اصول از قضا دقیقاً مستلزم اینه که راه‌های عملی پیاده کردن اونها، یعنی منطبق کردن اصول رو در شرایط موجود پیدا بکنیم. و الا دوگم هستیم، و الا شرایط رو نمیشناسیم. مبارزه شکل مبارزاتی متناسب خودش رو داره. اگر شیوه های ما به طور دوگماتیک تغییر نکنند، منطبق و متناسب با اوضاع احوال روز نشند، قبل از همه خودمون ضرر خواهیم کرد. پس بنابراین اصول رو بایستی با شرایط منطبق کرد، بدون در نظر گرفتن شرایط که نمیشه چیزی رو پیش برد. اگر به تطبیق واقع بینانه، یک تطبیق کاذب فرصت طلبانه هم هست که بعداً صحبتشو میکنم، اگر به تطبیق واقع گرایانش با شرایط توجه نکن. مثلا شما بشینید با یک بچه 2 ساله 2 ساعت و نیم بحث بکن، کلمات قلمبه و سلمبه، بعد بلند میشین طفلک خوابیده، چیزی یاد نگرفت که شاید هم داره گریه میکنه. بنابراین یا برای ورزش یه بچه 4-5 ساله یه هارتل بزرگ بدین دستش، خواهد سوزوند اندامش رو، رشدش رو متوقف خواهد کرد. آیا میشه بر همین حساب، روی همین حساب در صدر اسلام شعار نفی استثمار رو داد و همونجا پیاده کرد؟ نه. حتی اون موقع اونقدر شرایط تاریخی غیر آماده است که نفی بردگی رو هم نمیشه داد، یعنی القاء رسمیش رو. مهم جهت سمت که اصول محقق بشه. و الا اگر شما مدینه فاضله افلاطون رو پیاده بکنین جامعه به عقب برمیگرده، نه به جلو. فرق انبیا با فلاسفه هم همینه. راه‌های تحقق اصول و معیارهاشون رو داشتند، یعنی تطابقش رو با شرایط تاریخی، اقتصادی، اجتماعی زمان. یک نمونه تاریخی. در سده 5 میلادی میان پادشاهی ساسانیان با هپتالیان که اقوامی نیمه وحشی بودند جنگ‌های طولانی جریان داشت. در سال 484 میلادی سرانجام پادشاه وقت ایران شکست خورد. قحطی شدید در پایتخت، تیسفون و دیگر شهرها
فشار طاقت فرسایی بر مردم محروم طبقات فرودست وارد ساخت. طی سالهای بعد اشراف و موبدانی که از آیین زرتشت برای استثمار و چپاول مردم محروم سوء استفاده می کردند به افزایش این فشار دامن می زدند. در این زمان مزدک که خود را پیرو راستین زرتشت معرفی می کرد به پا خاست و برای دادخواهی از مردم و طبقات محروم شعله مبارزه با ستمگران را روشن ساخت. جنبش مزدک بر جنبش‌های آزادیخواهانه بعدی مردم ایران تأثیرات ارزشمندی گذاشت، اما در آن دوران اهداف او نتوانست جامه عمل بپوشد. سرانجام پادشاه وقت انوشیروان مزدک و بسیاری از پیروانش را به شهادت رساند. شناخت و آگاهی بالای مزدک در اهداف و باورهای اقتصادی اجتماعی او نمایان بود، به ویژه در عدالت اجتماعی، توزیع عادلانه ثروت میان تمامی مردم. بدین ترتیب مزدک با اصول خود در پی جامعه‌ای والا بود که مردم سود و پیشرفت را نه برای خود بلکه برای تمام جامعه بخواهند و از آن انگیزه بگیرند. مزدک ضد ظلم بود، ولی اگر آنچنان که اون میخواست اصولش پیاده میشد، جامعه نه تنها به جلو نمیرفت، به عقب میرفت. برای که دیگه انگیزه‌ای برای رشد مادی و رشد تولیدی باقی نمیموند و بشر این موقع هم، کما اینکه هنوز بشر این موقع هم بسی پایین تر از اون بود که انگیزه های متعالی ایدئولوژیک به حرکت و تولید درش بیاره. منفعت و سود امروز نگاه کنیم، تو صحنه سیاسی نگاه کنیم که سود چه کار میکنه. به همین دلیل ما به هیچ وجه الان نمیگیم مالکیت خصوصی نباشه. سرمایه‌داری یا بازار ملی نباشه، نه. در همه برخوردهامون اصولا با انحرافات و فساد اجتماعی میخوایم برخورد بکنیم. خیلی خوب، مشروب خوری، بسم الله، ببینیم تخت شلاق، عجب، فحشا، خب در خود اسلام مشخص سر این مسئله مشروب خوری اینها اول تقبیح میکنن، بعد تحریم میکنن، در آخرین مرحله تازه باش به شدت برخورد میکنن. میگه با این شکل برخورده اصلا میشه درست ریشه‌یابیش کرد. اگر کسی خواستار آینده مالکیت یا رشد گرایشات بورژوایی در اسلام هست، میتونه به سنت وقت نگاه کنه تا بفهمه سمت چه سمتیست. اگر کسی میخواد جوهر برخورد اسلام و آیندهش رو سر مسئله بردهداری ببینه، میتونه نگاه بکنه که در باب عتق، یعنی باب آزادی که حقوق برده های همون زمان مشخص شده، چطور برخورد میکنه. و تازه در اسلام از مجموعه کشش عینی و ذهنی جامعه باز هم انقلابی تر، چپتر به معنای انقلابی تر برخورد شد. عنوان مثال برابر معیارهای کلاسیک معمولی روز در صدر اسلام ربا نمی بایست حرام می شد
به دلیل اینکه گرایشات بورژوایی و سرمایه‌داری رو تقویت می‌کرد. ولی در این مکتب با تکیه بر ویژگی‌های اخص انسان، حد کشش از اون حد انقلابات معمول امروز دنیا با ایدئولوژی‌های ماتریالیست فراتر در نظر گرفته میشه. بنابراین بایستی دید در صدر اسلام اون تطبیق و آداپتاسیونی که بین اصول مکتب و شرایط تاریخی، اقتصادی، اجتماعی روز حضرت علی یا پیغمبر برقرار کرده بودند به کجا راه میبره و از کدوم جوهر حکایت. باز هم بگذارید اشاره کنیم آیا میتوانست چند همسری در اون هنگام نفی بشه؟ بعد با خانواده چی میشد؟ عنصر اساسی نیروهای مولد مگر بازو و نیروی کار انسان نبود؟ مگر واحد تولید اجتماعی خانواده نبود؟ مگر افزایش جمعیت ضرورت تام و تمام پیدا نکرده بود؟ بعد خواهیم دید در مطالعات دیگه که اسلام چقدر در این مورد انقلابی عمل کرد. اونقدر پیغمبر رفتار خودش حتی با زنها احترام آمیز بود که فراوان بهش اعتراض میکردند. اصلا رسم نبود پدری دست دخترش رو در هر ملاقات ببوسه. پس بحثی بر سر اختلاف حقوق سیاسی و اجتماعی بین زن و مرد در اسلام نیست. تفاوت‌های موضعی هم مربوط به حقوق مدنی است. و اگر شما هم می‌بودین اون موقع حتما می‌کردین، از قضا راست روانه تر از اون رو هم می‌کردین. خب از این سیاق که بسیار مطلب داریم اجازه بدیم بحثمون رو ادامه بدیم. تطبیق در قلمرو سیستم‌های فکری و عقیدتی. تطبیق رو در قلمرو اجتماعی و مسائل مختلف اجتماعی اشاره بهش کردیم. خوبه که در این آخر در قلمرو سیستم‌های فکری و عقیدتی هم ازش نگذاریم. خلاصه میخوایم بگیم اون سیستم‌های فکری، عقیدتی، ایدئولوژیکی که تطابق نداشته باشند با فطرت تکامل، اونها هم یا از مرحله پرتند و یا پرت خواهند شد. چون گفتیم قاعده عامه. چه بسیار شاهد هستیم در تاریخ علم و فلسفه که مکاتبی میان یک چند جولان میدن، بعد از مدتی چارچوب‌هاشون میشکنه یا کهنه میشن یا قادر به پاسخگویی مسائل دیگه نیستن. در ابتدای صحبتمون اگر یادتون باشه اشاره کردیم بهش. چیزی که میخوایم اینجا تاکید بکنیم اینه: تنها اون سیستم‌هایی، اون ایدئولوژی‌هایی، اون دستگاه‌های فکری و عقیدتی استوار و پابرجا میمونند و اصولاً میتونند بمونند که با واقعیت جهان تطبیق داشته باشند. به همین دلیل بایستی پاسخگوی مسائل باشند. یعنی قدرت تطابقی کافی داشته باشند. همونطور گفتم، باز بعداً توضیح خواهم داد. منظورم از این تطابق چیزی غیر از اون کلمه مصطلحی که این چیز رو به اون چیز تطبیق بدن، یعنی سرهمبندی بکنن، یعنی خلاصه بچسبونن. رو اون تفاوت صحبت خواهیم کرد. منظور ما اینجا یک آداپتاسیون تکاملی است در ابعاد عقیدتی و فکری.
بنابراین هر کاستی و نقص در یک سیستم عقیدتی سرانجام در برخورد با واقعیت، در تضاد با واقعیت برملا خواهد شد و سیستم رو به هم خواهد ریخت. گاه وقتی این اصول این مکاتب یا فلسفه ها نمی کشند، ناگزیر میشن دست به تجدید نظر بزنند، تجدید نظر کنند. یعنی یک مهر ابطالی بر تأمین خود اصلی که از پیش مستقر شده بود، در اوج خودش به شکستن کل چارچوب فکری، یا دقیق تر بگیم جای خاص خودش رو پیدا کرد. قبلا دیدیم دیدگاه ماتریالیزم مکانیکی که قبلا همه جا خودش رو تأمین میداد، با کشف قوانین بیولوژیک ضربه خورد، چارچوبش شکست، روی ویرانه هاش سیستم جدیدی بنا شد و اون رو به جای خودش نشوند. خب میخوام نتیجه بگیرم. چطوری یک مکتب میتونه در هر مقطعی جواب مسائل رو بده، همیشه هم پویا و زنده باشه؟ خب اسلام چه ادعایی رو داره؟ به شرط این که مکتب مورد نظر دارای اونچنین اصول واقع گرایانه و عام و فراگیری باشه که ضمناً بتونه با ارائه یک دینامیزم در مقابل شرایط مختلف پاسخگو باشه. بعد در این مورد در رابطه با اسلام صحبت خواهیم کرد، ولی شرطش این: هر ایدئولوژی اگر چنین ادعایی داره شرطش این باید حتما اینجا توجه بکنیم که صحبت از دینامیزم و تحرک و همیشه جوان بودن و پویایی و امثال اینها که در مورد مکاتب مختلف میشه، نبایستی ناقض اصولشون، بلکه بایستی انطباق اصولشون بر این شرایط باشه، نه سر هممندی و نه چسبوندنی، نه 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 نه. و الا این دینامیزم نیست، این تجدید نظره. حالا هر چقدر این اصول، یعنی چارچوب مکتب، واقع گرایانه تر، رئالیک تر، حقیقی تر، به مفهوم انطباق شناخت با واقعیت باشن، طبیعتاً دینامیزمش، کششش، توان پاسخگوییش به شرایط و مسائل مختلف زیادتر است. یعنی به اعتبار این بنیادها قدرت تحرک و مانورش در مقابل شرایط مختلف بیشتر. در حرکت و پیشرویش اصالت خودش رو اثبات میکنه، به جای تناقض، به جای کمبود و نقص. از قضا درست به همین دلیل مرتجعین ضد تکامل ها اساساً نمیتونن متحرک و پویا باشند. خیلی زود توی مانورهاشون دستشون رو میشه، به تناقض برمیخورن. خیلی زود اتفاق میفته که اون مانورهای سیاسی و اقتصادی که کردن جور در نمیاد. یه میدون میدن، توده ها حرکت میکنن، مجبور میشن جلوش رو بگیرن، مثل فضای باز سیاسی شاه ها. همینجاست که دستشون رو میشه. میخواست فضای باز سیاسی بده و امثال ها. دم و خروس از زیر جامعه خوشرنگی، نظیر حقوق بشر مثلا، میزنه بیرون. ادعاهای مردم گرایانه، دموکرات معابانه و امثال هم پوشالی در میاد. چرا که متکیست به ماهیت های کثیف. پس هر فکر، هر عقیده، هر رژیم و هر نظام و هر مکتب تا اونجا موندنیست که
که با واقعیت جهان تطابق داشته باشه. اگر چنین مکاتب و نظاماتی هستند خوشا به حالشون. متشکرم.